صبح شده. حاجی میخوای امروز اصلا به من گوش ندی؟ بدو ببینم بدو برو دیگه تنبیه میشی ها برو ببینم ها خاکی برو دیگه خودت خسته میشی به من چه برو دیگه خاکی خب برو بریم بالا برو خاکی تنبل برو خیلی تنبل شدی اصلا دیگه دوست ندارم
على مخاطبة. سلام دخترا. سلام بابا. خوبی؟ سلامت باشی. دستت بینایی؟ آره. Date una, pues, Adam.